سلام، اینجا دنیای ریحان است و لیلیوم ها برای ریحانن. لحظه‌ای که معمولی به نظر میان اما شاید نباشن. امروز که این صدا رو ضبط میکنم پاییز شروع شده. هوا سردتر شده و تابستانی که بسیار دوستش داشتم به اتمام رسیده. این ولاگ ثبت لحظاتی است که در آخرین هفته تابستان تبدیل به خاطره شد. در این روزهایی که گذشت کارهایی رو انجام دادم که عمیقاً دوستشون داشتم. به سینما رفتم و یک فیلم خوب دیدم. کیک و شیرینی پختم، برای خودم گل خریدم، به تماشای ماه گرفتگی نشستم و در آخر بیشتر از هر زمان دیگری کتاب خواندم. الکی بخند. بعضی قدام الکی هم میخنده کیفه دیگه. بابا آدم فروش به کسی میگن که واسه که خودش رو نجات بده بقیه رو لو میده. یعنی یه جورایی به قیمت خلاصی خودش بقیه رو میفروشه. Shelved in the kitchen of a city tune. The light would flicker like a violent wound. The night was thicker than a smoky fume, and lies awaited in the room. And then he loved her like he loved no one. The way she laughed and hold a smoking gun. The way she always said what's done is done, and he's not the only one. Love is a gentle thing. Yours is thicker than a velvet ring. Yours is thicker than a velvet ring. A victim healer with a sharp, sharp blade. Then he knew how she was getting paid. Her water broken, they would have to wait. And when he knew that she was fooling, he faced the mirror to avoid the thing. We're out of money and we've sold the bling. And I just wanna take you home. I just wanna take you home. Love is a gentle thing. Yours is thicker than a velvet ring. Yours is thicker than a velvet ring. And I'm wondering, ring. And I'm wondering. در آسمان عشق من
ستاره این و دمید، چشمان افسونگر وی میدهد بر من نوید. غنچه های مهر او در باغ دل شکفته شد، سکر باده وفا در جام جان نهفته شد. قهوه‌ام را درست می کنم و صبحانم را می چینم و بعد آماده رفتن به کنسرت می شوم. آخرین تصاویر تابستان همین هاست. تابستان برای من فقط یک فصل نیست. یادآوری این است که زمان چگونه می گذرد و تغییر می کند. هر تغییری چیزی به همراه دارد. تابستان هم همینطور. مانند راهی که وقتی پا درونش میذاری تا به نیمش برسی دیگر آن آدمی نیستی که در طول راه بودی. چیزی ندیدم جز خودت، وقتی رسیدم به خودم بین تمام آدم ها چرا شبیه تو شدم. چون آسمون چشم تو خنده آزاد بود، غیر از صدای خنده هات هرچی شنیدم باد بود. خلیج فارس همیشه فارس میمونه. یه تاریخ کهن پشته تپیدن‌های موجاشه، تا وقتی اینجا ایرانه خلیج باید که فارس باشه.